شب 4 آگوست سال 2022 در شهرک لسنوی نویه پوشکنه شهر سنت پتربورگ روسیه یک ساکن 53 ساله محلی در حالت مستی تلاش کرده است که از مغازه دو تربوز را بدزدد. تربوز فروش که 39 سال داشته شهروند تاجیکستان بود است خواسته است مانع این کار شود. مرد مست به غضب آمده از تفنگچه تروماتیکی به طرف تربوز فروش حدود 10 تیر خالی کرده است. مهاجر تاجیک را با زخم‌های زیاد تیر در بیمارستان بستری کردند. برای بازداشت غارتگر که با ماشین همسرش از جای حادثه فرار کرده است، پلیس نقشه پرخوات را به کار انداخته است. حالا به مرد دستگیر شده برای غارتگری با استفاده از سلاح طبق ماده 162 کودکس جنایتی روسیه تا 10 سال زندان و تا 1 میلیون روبل جریمه تهدید میکند. درباره این حادثه نشریه محلی پتربورگ رو خبر داد. بنا به اطلاع این نشریه شب 4 آگوست ساعت 22:19 به پلیس دیسپچر یوری تاجیلی زنگ زده خبر داد است که طبیبان یوری تاجیلی برای کمک به یک مرد تیر خورده به شهرک لسنوی دعوت شدند. کارمندان پلیس به جای حادثه رفته معلوم کردند که در مغازه این شهرک تربوز فروش را پرونیدند. نقشه پرخوات در منطقه جنوبی ثمر داد و علیکه ساعت 22:30 کارمندان پلیس حملگر را دستگیر کردند. ساکن دستگیر شده نویه پوشکنا که 53 سال داشت مست لایقیل بوده است. گفته میشود شب 4 آگوست او در حالت مستی به مغازه میوه و سبزیجات شهر لسنوی در آمده میخواست دو تربوز را بدزدد. فروشنده مهاجر 39 ساله از تاجیکستان خواسته است تربوزها را از دست وی پس بگیرد، ولی مرد بدکردار به طرف وی از تفنگچه تقریبا 10 مرتبه تیر خالی کرده. سپس در ماشین تمغه تویوتا کرولا که آن را همسر 43 ساله مرد اداره میکرد از جای حادثه فرار کرده است. جبر دیده را با زخم‌های زیاد بستری کردند. وضع سلامتی فروشنده تاجیک معتدل ارزیابی می شود. حالا مسئله افتتاح پرونده جنایتی با اتهام غارتگری در دست بررسی قرار داده شده است.